ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین از آغاز پادشاهی کسرای نوشینروان حکایت کردیم. گفتیم که او به رسم اجداد بزرگان دربارش را پندها داد و در عدل و داد گشاد. سپس کشورش را بر 4 بحر تقسیم کرد و به هر یک چون خراسان، قم و اصفهان، ارمنیه و آذربایجان، پارس و خزر، خاور و باختر و عراق و روم سرور دادگستر تعیین کرد و باج و خراج را کاسته مردم را با عدالت به حیرت آورد. همچنین گفتیم از داد و فرهنگ او که کسی در جهان نداشت تاوی جنگ او. از این رو از روم تا هند همه پادشاهان سر اطاعت پیشش فرود آوردند و به رسم بندگی هدیه ها پیشکشش کردند. امروز می رویم دنبال داستان کسری که چی کار و پیکار کرد چون پادشاه. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، نظر یزدانی، صباحت قاسم، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، گلرخسار صفی و بنده. برگشتن نوشینروان گردی پادشاهی خویش. خردمند کسری چنان کرد رای، کزان مرز لخت بجنبد ز جای. بگردد یک گرد خرم جهان، کشاده کند کارهای نهان. بزد کوس و از جای لشکر براند، همه ماه و خورشید از او خیره ماند. ز بس پیکری لشکر و سیم و زر، کمرهای زرین و زرین سپر. تو گفتی به کان اندرون زر نماند، همان در خوش آب و گوهر نماند. تن آسان به سوی خراسان کشید، سپه را بر آیین ساسان کشید. به هر بوم آباد کو برگذشت، سراپرده و خیمه ها زد به دشت. چو برخاستی ناله کرنای، منادیگری پیش کردی به پای. که ای زیر دستان شاهی جهان، کی دارد گزنده ز ما در نهان؟ مخسپید ناایمن از شهریار، مدارید از اندیشه جان را نزار. از این گونه لشکر به گرگان کشید، همی تاج و تختی بزرگان کشید. چنان دان که کمی نیاید ز داد، هنر باید از شاه و رای و نژاد. ز گرگان بساری و آمل شدند، به هنگام آواز بلبل شدند. در او دشت یکسر
همی بیشه بود، دلی شاه ایران پراندیشه بود. ز هامون به کوه برآمد بلند، یکی تازی برنشسته سمند. سری کوه و آن بیشه ها بینگرید، گلی سنبل و آب و نخچیر دید. چنین گفت کی داوری کیردگار، جهاندار و پیروز و پروردگار. توی آفریننده خور و ماه، کشاینده و هم نماینده راه. جهان آفریدی بدین خرمی، که از آسمان نیست پیدا زمی. کسی کو جز از تو پرستد همی، روان را به دوزخ فرستد همی. از ایرا فریدون یزدان پرست، بدین گوشه برخاست جای نشست. بسی خوب جای است و بس دلپذیر، که آبش گلاب است و خاکش عبیر. بدو گفت گوینده ای دادگر، گری در ز ترکان نبودی گذر. از این مایور جای و این فرهی، دلی ما نبودی زیرامش تهی. نیاریم گردن برافراختن، ز بس کشتن و غارت و تاختن. نمانند بسیار و اندک بجای، ز پرنده و مردم و چارپای. گزندی که آید به ایران سپاه، ز کشور به کشور جز این نیست راه. بسی پیش از این کوشش و رزم بود، گذر ترک را راه خوارزم بود. کنون چون ز دهقان و بازارگان، برون آورد سر دهد رایگان. سپاه آوریدی بدین جایگاه، بگردان بد از ما و بربند راه. نکاهد همی گنج کافزایش است، به ما بر کنون جای بخشایش است. سریشک از دو دیده ببارید شاه، چو بشنید گفتاری فریاد خواه. به دستور گفت آن زمان شهریار، که پیش آمد این کاری دشخوار خوار. نشاید کز این پس چمیم و چریم، وگر خویشتن تاج را پروریم. جهاندار نپسندد از ما ستم، که باشیم شادان و دهقان دژم. چون این کوه و این دشت‌های فراخ، همه از دری باغ و میدان و کاخ. پر از گاو و نخچیر و آبی روان، ز دیدن همی تازه گردد روان. نمانیم کین بوم ویران کنند، همان غارتی شهر ایران کنند. ز شاهی و از رای و فرزانگی، نشاید چنین هم ز مردانگی. نخوانند بر ما کسی آفرین، چو ویران بود روی ایران زمین. به دستور فرمود کز هند و روم، کجا نام باشد به آباد بوم. ز هر کشور مردم ژرف بین، که استاد یابی بدین برگزین. یکی باره از آب برکش بلند، بنش پهن و بالای او 10 کمند. بسنگ و بگج باید از ژرف آب، برآورده تا چشمه آفتاب. همانا کز این گونه سازیم بند، ز دشمن به ایران نیاید گزند. نباید که باشد کسی زین برنج، بده هرچی خواهند و بگشای گنج. کشاورز و دهقان و مردی نژاد،
نباید که آزار یابد زیباد. یکی پیر موبد بدان کار کرد، بیابان همه پیش دیوار کرد. دری بر نهادند از آهن بزرگ، رمه یک سر ایمین شد از رنج گرگ. همه روی کشور نگهبان نشاند، چو ایمین شد از دشت لشکر براند. صدا دادن کسری الانان و بلوجیان و گیلانیان را. ز دریا به راه الانان کشید، یکی مرز ویرانی بیکار دید. با آزادگان گفت ننگ است از این، که ویران بود روی ایران زمین. نباید که باشیم هم داستان، که دشمن زند زین نشان داستان. ز لشکر فرستاده برگزید، سخنگو و دانا چنان چون سزید. بدو گفت شبگیر از ایدر بپوی، بدین مرزبانان و لشکر بگوی. شنیدم ز گفتار کارآگهان، سخن چند رفت آشکار و نهان. که گفتید ما را ز کسری چی باک، چه ایران بری ما چه یک مشت خاک. کنون ما به نزد شما آمدیم، سراپرده و گاه و خیمه زدیم. بیابان فراخ است و کوهش بلند، سپاه از دری تیر و گرز و کمند. در و غار جای کمینی شماست، بر و بوم کوه و زمینی شماست. همه جنگ جویانی بیگانه ایم، سپاه و سپهبد نزین خانه ایم. فرستاده آمد بگفت این سخن، که سالار ایران چه افگند بوم. سپاه الانی شدند انجمن، بزرگان و فرزانه و رایزن. سپاه کشان تاختن پیشه بود، و از آزاد مردی کم اندیشه بود. و ز ایشان بودی مرز ایران ببیم، نماندی به کس جامه و زر و سیم. زن و مرد با کودک و چارپای، به هامون رسیدی نماندی به جای. فرستاده پیغام شاه جهان، بدیشان بگفت آشکار و نهان. رخی نامداران از آن تیره گشت، دل از گفت نوشین روان خیره گشت. بزرگان ایشان و کنداوران، برفتند با ساو و باژ گران. همان برده و جامه و سیم و زر، گران مایه اسپان بسیار مر. و از ایشان هر آن کس که پیران بودند، سخنگو و دانش پذیران بودند. همه پیش نوشین روان آمدند، ز کار گذشته نوان آمدند. خرد چون بود با دلاور براز، به شرم و به پوزش نیاید نیاز. چو پیش سراپرده شهریار، رسیدند با هدیه و با نثار. خروشان و غلطان به خاک اندرون، همه دیده پر زاب و دل پر ز خون. بر ایشان ببخشود بیدار شاه، ببخشید یکسر گذشته گناه. بفرمود کین هرچی ویران شده است، کنامی پلنگان و شیران شده است. یکی شارسان برارند زود، بدو اندرون جای کشت و درود. یکی باره گردش اندر بلند، بدان تازی دشمن نیاید گزند.
بگفتند با نامور شهریار که ما بندگانیم با گوشوار. برآریم از این سان که فرمود شاه، یکی باره و نامور جایگاه. و آن جایگه شاه لشکر براند، به هندوستان رفت و چندان بماند. به فرمان همه پیش او آمدند، به جان هر کسی چارجو آمدند. ز دریای هندوستان تا 2 میل درم بود با هدیه و اسب و پیل. بزرگان همه پیش شاه آمدند، ز دوده دل و نیک خواه آمدند. بپرسید کسری و بنواختشان، براندازه بر پایگه ساختشان. دل شاد برگشت از آن جایگاه، جهان شد پر از اسب و پیل و سپاه. همی رفت و آگاهی آمد به شاه، که گشت از بلوجی جهان تباه. ز بس کشتن و غارت و تاختن، زمین را به آب اندر انداختن. به گیلان تباهی فزون است از این، ز نفرین پراگنده گشت آفرین. دل شاه نوشین روان شد غمی، برآمیخت اندوه با خرمی. به ایرانیان گفت الانان و هند، شد از بیم شمشیر ما چون پرند. بسنده نباشیم با شهر خویش، همه شیر جوییم پیچان زمش. بدو گفت گوینده که شهریار، به پالیز گل نیست بیرنج خار. همان مرز تا بود با رنج بود، ز بهر پراگندنی گنج بود. ز کار بلوچ ارجمند اردشیر، بکوشید با کاردانان پیر. نبود سودمندی ز افسون و رنگ، نه از بند و رنج و نه پیکار و جنگ. اگر چند بود آن سخن ناگزیر، بپوشید بر خویشتن اردشیر. ز گفتار دهقان برآشفت شاه، به سوی بلوج اندر آمد ز راه. چو آمد به نزدیک آن برز کوه، بگردید گرد اندرش با گروه. بران گونه گرد اندر آمد سپاه، که بستند از انبوه بر باد راه. همه دامن کوه تا روی شخ، سپه بود برسان مور و ملخ. منادیگر گرد لشکر بگشت، خروش برآمد ز کوه و ز دشت. که از کوچیان هر کی یابید خورد، وگر تیغداران و مردان مرد. وگر انجمن باشد در اندک، نباید که یابد رهایی یکی. چو آگاه شد لشکر از خشم شاه، سوار و پیاده ببستند راه. از ایشان فراوان و اندک نماند، زن و مرد جنگی و کودک نماند. سراسر به شمشیر بگذاشتند، ستم کردن کوچ برداشتند. ببود ایمن از رنج ایشان جهان، بلوج نماند آشکار و نهان. چنان شد که بر کوه ایشان گله، بودی بی نگهبان و کرده یله. شبان خود نبودی پسی گوسپند، به هامون و بر تیغ کوه بلند. همه رنج ها خوار بگذاشتند، در و کوه را خانه پنداشتند. و از آن جایگه سوی گیلان کشید، چو رنج آمد از گیل و دیلم پدید. ز دریا سپه بود تا تیغ که، هوا پر درفش و زمین پر گره. چنین گفت که در ز خرد و بزرگ، نباید که ماند
پی شیر و گرگ. پراگند بر گرد گیلان سپاه، بشد روشنایی ز خورشید و ماه. چنان شد ز کشتن همه بوم و رست، که از خون همه روی کشور بشست. ز بس کشتن و غارت و سوختن، خروش آمد و ناله مرد و زن. ببستند یک سر همه دست خویش، زنان از پس و کودک خرد پیش. ز گیلان هر آن کس که جنگی بودند، هوشیوار و بارای و سنگی بودند. خروشان بر شهریار آمدند، دریده بر او خاکسار آمدند. شدند اندر آن بارگاه انجمن، همه دست ها بسته و خسته تن. که ما بازگشتیم از آن بدکنیش، مگر شاه گردد ز ناخوش منیش. مگر شاه را دل ز گیلان بخست، ببریم سرها ز تنها بدست. دل شاه خشنود گردد مگر، چو بیند بریده یکی توده سر. چو چندان خروش آمد از بارگاه، و از آن گونه آواز بشنید شاه. بر ایشان ببخشید شاه جهان، گذشته شدند در دل او نهان. نوا خواست از گیل و دیلم 200، کز آن پس نگیرد کسی راه بد. یکی پهلوان نزد ایشان بماند، چو بایسته شد کار لشکر براند. فریاد خواستن منظری تازی از بیداد کردن قیصر روم. ز گیلان براهی مداین کشید، شمار و کناری سپه را ندید. بره بر یکی لشکری بیکران، پدید آمد از دور نیزه وران. سواری بیامد با کرداری گرد، کز این لشکری گشت بود پای مرد. پیاده شد از اسب و بگشاد لب، چنین گفت کین منظر است از عرب. چو منظر بیامد به نزدیک شاه، همه مهتران برگشادند راه. بپرسید از او شاه و شادی نمود، ز دیدار او روشنایی فزود. جهان دیده منظر زبان برگشاد، ز روم و ز قیصر سخن داد یاد. بدو گفت گر شاه ایران تویی، نگهدار و پشتی دلیران تویی. چرا رومیان شهریاری کنند، به دشتی سواران سواری کنند. اگر شاه بر تخت قیصر بود، سزد گر سرافراز بی سر بود. چو دستور باشد گرانمایه شاه، نبیند چو ما نیز فریاد خواه. سواران دشتی چو رومی سوار، بیابند جوشن نیاید بکار. ز گفتار منظر برآشفت شاه، که قیصر همی برفرازد کلاه. ز لشکر زبان آوری برگزید، که گفتار کسری بداند شنید. بدو گفت از ایدر برو تا بر روم، میاسای هیچ اندر آباد بوم. و قیصر بگو ار نداری خرد، زیرای تو مغز تو کیفر برد. اگر شیر جنگی بتازد بگور، کبابش کند شیر و هم آب شور. ز منظر تو گر داد یابی بس است، که او را نشست از بری کرگس است.
چپی خیش پیدا کن از دستی راست، چو پیدا کنی مرز جویی رواست. چو بخشنده بوم و کشور منم، بگیتی سرافراز و مهتر منم. همه آن کنم کار کز من سزد، نمانم که باد برو بروزد. چو با تازیان دست یازی بکین، یکی در نهان خویشتن را ببین. و دیگر که آن پادشاهی مراست، دری گاو تا برج ماهی مراست. اگر من سپاه فرستم بر روم، تو را تیغ پولاد گردد چو موم. فرستاده از پیش نوشین روان، بیامد به کردار بادی دمان. بری قیصر آمد پیامش بداد، بپیچید بیمای قیصر زداد. نداد ایچ پاسوخ ورا جز فریب، همه دور دید از بلندی نشیب. چونین گفت که از منظری کم خرد، سخن باوران کن که اندر خورد. اگر خیره منظر بنالد همه، بر این گونه رنجیش ببالد همه. گریدون که از دشت نیزه وران، بنالد کسی از کران تا کران. زمین آن که بالاست پهنا کنم، وزان دشت بی آب دریا کنم. فرستاده بشنید و آمد چو گرد، شنیده سخنها همه یاد کرد. برآشفت کسری به دستور گفت، که با مغز قیصر خرد نیست جفت. من او را نمایم که فرمان کراست، جهان جستن و جنگ و پیمان کراست. ز بیشی و آن گردن افراختن، وزان کشتن و غارت و تاختن. پشیمانی افزون خورد زان که مست، به شب زیر آتش کند هر دو دست. بفرمود تا برکشیدند پای، سپاه اندر آمد به هر سو ز جای. ز درگاه برخاست آوای کوس، زمین قیرگون گشت و کوه آبنوس. گزین کرد از آن لشکری نامدار، سواران شمشیر زن 30,000. به منظر سپرد آن سپاهی گران، بفرمود که از دشت نیزه وران. سپاه بر از جنگ جویان بروم، که آتش برارند از آن مرز و بوم. که هر چند من شهریاری توام، بدین گونه بر مایداری توام. زی روم و زی رومی مدار ایچ باک، چی رومی بری من چی یک مشت خاک. فرستاده ما کنون چربگوی، فرستیم با نامه نزدیک اوی. مگر خود بیاید زین پس گزند، به قیصر بود روم ما را پسند. نامه فرستادن نوشین روان نزدیک قیصر روم و پاسخ او. نویسنده خواست از بارگاه، به قیصر یک نامه فرمود شاه. ز نوشین روان شاه فرخ نژاد، جهانگیر و زنده کنی کیقباد. به نزدیک قیصر سرافراز روم، نگهبان آن مرز آباد بوم. سری نامه کرد آفرین از نخست، گرانمایگی جز به یزدان نجست. خداوند گردنده خورشید و ماه، خداوند پیروزی بود دستگاه. که بیرون شد از راه گردان سپهر، اگر جنگ جوید اگر داد و مهر. تو گر قیصری روم را مهتری،
مکن هیچ با تازیان داوری. وگر میش جویی ز چنگال گرگ، تو دانی کز او رنج بینی بزرگ. وگر سوی منظر فریستی سپاه، نمانم به تو لشکر و گنج و گاه. اگر زیر دست بود پرمنیش، به شمشیر یابد ز ما سرزنیش. تو زان مرز یک رش مپیمای پای، چو خواهی که پیمان بمانه به پای. وگر بگذری زین سخن بگذرم، سر و گاه تو زیر پای بسپرم. درود خداوند دیهیم و زور، بدان که نجوید به بیداد شور. نهادند برنامه بر مهر شاه، سوار گزیدند از آن بارگاه. چنان چون ببایست چیر از زبان، جهان دیده و گرد و روشن روان. رسیدن نامه نوشین روان نزد قیصر و فرستادن قیصر پاسخ آن. فرستاده با نامه شهریار، بیامد بر قیصر نامدار. برو آفرین کرد و نامه بداد، همه رای کسری بدو کرد یاد. سخنهاش بشنید و نامه بخواند، بپیچید و اندر شگفتی بماند. ز گفتار کسری سرافراز مرد، برو پرز چین کرد و رخساره زرد. نویسنده را خواند و پاسخ نبشت، پدیدار کرد اندرو خوب و زشت. سر نامه چون گشت زنگی چو کار، نخست آفرین کرد بر کردگار. نگارنده برکشیده سپهر، کزوی است پرخاش و آرام و مهر. به گیتی یکی را کند تاجور، وزو به یکی پیش او با کمر. اگر خود سپهر روان زیر توست، سری مشتری زیر شمشیر توست. به دیوان نگه کن که روم نژاد، به تخم کیان باش هرگز نداد. تو گر شهریاری نه من کهترم، همان با سر و افسر و لشکرم. چی بایست پذرفت چندین فسوس، ز بیم پی پیل و آوای کوس. بخواهم کنون از شما باژ و ساو، کی دارد به پرخاش با روم تاو. سکندر شنیدی به ایران چه کرد، ز ما بود آن شاه آزاد مرد. نهفتن نشد تیغ اسکندری، چی سازی به ما بر چنین داوری. به تاراج بردند یک چند چیز، کنون آن ستم بر نگیریم نیز. ز دشت سواران نیزوران، براریم گرد از کران تا کران. نه خورشید نوشین روان آفرید، وگر 22 چرخ گردان کلید. که کس را نخواند مه از مهان، همه کام خود یابد و در جهان. فرستاده را هیچ پاسخ نداد، ز تندی ز کسری نیامد شیاد. چو مهر از بری مشک بنهاد گفت، که با تو مسیح و صلیب است جفت. فرستاده با او نزد هیچ دم، دژم دید پاسخ بیامد دژم. بیامد بری شاه ایران چو باد، سخنهای قیصر همی کرد یاد. لشکر کشیدن نوشین روان به جنگ قیصر روم. چو برخواند آن نامه را شهریار،
برآشفت با گردش روزگار. همه موبدان و ردان را بخواند و زان نامه چند سخنها براند. 3 روز اندران بود با رایزن، چی با پهلوانان لشکر شکن. 4 بران راست شد رای شاه، که راند سوی جنگ قیصر سپاه. برآمد ز در ناله گاودون، خروشیدن کوس و رویینه خون. به آرامش اندر نبودش درنگ، همه از پی راستی جست جنگ. سپه برگرفت و بنه برنهاد، ز یزدان نیکی دهیش کرد یاد. یکی گرد بر شد که گفتی سپهر، به دریای قیر اندر اندود شهر. بپوشید روی زمین را به نعل، هوا یکسر از پرنیان گشت لعل. نبود بر زمین پشه را جایگاه، نه اندر هوا باد را ماند راه. ز جوش سواران و از گرد پیل، زمین شد به کردار دریای نیل. جهاندار با کاویانی درفش، همه رفت با تاج و زرینه کفش. همه بر شد آوازشان بر 2 میل، و پیش سپاه اندرون کوس و پیل. پسی پشت و پیش اندر آزادگان، بشد تیز تا آذرآبادگان. چو چشمش برآمد به آذرگشسپ، پیاده شد از دور و بگذاشت اسب. ز دستور پاکیزه بر سم بجست، 2 رخ را به آبی 2 دیده بشست. به باژ اندر آمد به آتشکده، نهادند گاه به زر آزده. نهاده برو نامه زند و اوست، به آواز برخواند موبد درست. رد و هیربد پیش غلطان به خاک، همه دامن کرته ها کرده چاک. بزرگان همه گوهر افشاندند، به زمزم همه آفرین خواندند. چون نزدیکتر شد نیایش گرفت، جهان آفرین را ستایش گرفت. وزو خواست پیروزی و دستگاه، نمودن دلش را سوی داد راه. پرستندگان را ببخشید چیز، به جایی که درویش دیدند نیز. یکی خیمه زد پیش آتشکده، کشیدند لشکر ز هر سو رده. دبیر خردمند را پیش خواند، سخنهای بایسته با او براند. یکی نامه فرمود با آفرین، سوی مرزبانان ایران زمین. که ترسنده باشید و بیدار بید، جهان را ز دشمن نگهدار بید. کنارنگ با پهلوان هر کی هست، همه داد جوید با زیر دست. بدارید چندان که باید سپاه، بدان تا نیابد بداندیش راه. درفش مرا تا نبیند کسی، نباید که ایمن بخسبد بسی. از آتشکده چون بشد سوی روم، پراکنده شد زو خبر گردی بوم. و پیش آمدان کس که فرمان گزید، ز گردان بر و بوم شد ناپدید. جهانجوی با هدیه و با نثار، فراوان برآمد بر شهریار. به هر بوم و بر کو فرود آمدی، به هر سو پیام و درود آمدی. ز گیتی به هر سو که لشکر کشید، جز از بزم و نخچیر چیزی ندید. چنان بود که هر شب ز گردان 1000، به بزم آمدندی بر شهریار. چون نزدیک شد رزم را ساز کرد، سپه را درم دادن آغاز کرد. سپهدار شیروی بهرام بود، که در جنگ با رای و آرام بود. چپی لشکرش را به فرهاد داد، بس پندها بر دلش کرد یاد. چو ایستاد پیروز بر میمنه، گشسپی جهانجوی پیشی بنه. به قلب اندر آورد مهران به پای، که بر کینگه داشتی دل به جای. ز لشکر جهان دیدگان را بخواند، بس پند و اندرز نیکو براند. طلایه به هرمزد خراد داد، بس گفت با او و بیداد و داد. به هر سو برفتند کارآگهان، بدان تا نماند سخن در نهان.
چنین گفت که از لشکری بیکران، ز پرمایگان و ز کنداوران، اگر یک تن از راه من بگذرد، دمی خویش به رای من بشمرد. به درویش مردم رسانند رنج، وگر بر بزرگان کی دارند گنج. وگر کیشتمند بکوبد به پای، وگر پیش لشکر بجنبد ز جای. گر آهنگ بر میوه‌دار کنند، وگر ناپسندیده کار کنند. به یزدان که او داد دهیم زور، خداوند کیوان و بهرام و هور. اگر نه میانشان ببورم به تیغ، وگر چون ستاره براید به میغ. به پیش سپه بر طلایه منم، جهانجو و در قلب مایه منم. نگهبان پیل و سپاه و بنه، گه بر چپم گاه بر میمنه. به خشکی روم گر به دریای آب، نجویم بر رزم اندر آرام و خواب. منادیگر نام او شیرزاد، گرفت آن سخنهای کسری به یاد. بیامد دمان گرد لشکر بگشت، به هر خیمه و خرگه برگذشت. خروشید کی بیکران از سپاه، چنین است فرمان بیدار شاه. که گر جز به مهر و به داد و خرد، کسی سوی خاک سیه بنگرد. بر آن تیره خاکش بریزند خون، چو آید ز فرمان یزدان برون. به پندی منادی نشد شاه رام، به روزی سپید و شبی تیرفام. همه گرد لشکر بگشتی به راه، همه داشتی نیک و بد را نگاه. ز کار جهان آگهی داشتی، بد و نیک را خوار نگذاشتی. ز لشکر کسی کو بمردی به راه، ورا دخمه کردی بدان جایگاه. وگر باز ماندی از او سیم و زر، کمند و کلاه و کمان و کمر. بد و نیک با مرده بردی به خاک، نبودی به از مردم اندر مغاک. جهان از او مانده اندر شگفت، که نوشین روان آن بزرگی گرفت. به هر جایگاهی که جنگ آمدی، ورا رای و هوش و درنگ آمدی. فرستاده خواستی راستگوی، که رفتی بری دشمنی چاره جوی. اگر یافتندی سوی داد راه، نکردی ستم آن خردمند شاه. وگر جنگ جستی به جنگ آمدی، به خشم دلاور نهنگ آمدی. به تاراج دادی همه بوم و رست، جهان را به داد و به شمشیر جست. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.